من بهت قول میدم زندگی تو پر از خوشی کنم. کمتر قول بده، اونقدری که بتونی بهش عمل کنی. من به همه قولام عمل میکنم. حالا ببین، میدونی دلم چی میخواد؟ دلم میخواد با تو توی هتل 7 ستاره شمع روشن کنم، با یه ماشین بزرگ توی دبی ببرمت خرید، باهات از یه کوه بلند بالا برم، تو دریا دست تو بگیرم و راه بریم. اما من فقط یه چیز میخوام، این که ما به هم برسیم. مادر بزرگ اومدین. اومدم. همش فکر میکردم که شاید دیگه بچه هامو هیچ وقت نتونم ببینم، ولی زندگی باز به فرصت داد. خدا شکرت. برای مادر جون خیلی خوب نیست که روی پا وایسته. ببرشون توی اتاق. بیاین زود بیاین ببرمتون. خیلی حواست به مادر بزرگت باشه. اصلا به هیچ وجه نذار باشه. باشه. میدونی واسه شکم من چقدر پول خرج شده دخترم. اینقدر مادر بزرگت سربار شده، فقط با عصا میتونه راه بره. وای مادر بزرگ، ما دوستتون داریم. میدونم. آروم. چقدر خوبه، هیچی خونه نمیشه. بیایی مادر جان. آروم. اینقدر مراقبتونیم که دیگه هیچ وقت هیچیتون نمیشه. مراقب باشین. دراز بکشین. باشه عزیزم. الان دیگه حالتون خوبه؟ آره کاملا خوبم، خیلی خوبم. مادر بزرگ گرسنه که نیستی؟ نه. گلناز کجاست؟ مامان، گلناز رفته دانشگاه، از دوشنبه امتحاناش شروع میشه. دخترم نمیخواد خیلی مراقب من باشی. من الان خوبم، تو برو استراحت کن. من اومدم خونه، دیگه هیچیم نمیشه. تو برو. استراحت همیشه هست مادر جان. یه چیزی بخورین و داروتونو بدم، بعدش میرم استراحت میکنم. شما نگران نباشین. چطوری نگرانت نباشم؟ اونی که نازتو میکشید که دیگه تو این دنیا نیست. پس به جز من کی حواسش بهت باشه؟ من خوبم، تو برو استراحت کن. دردانه که هست، داروهامو میده. اون الان از کجا میدونه کدوم دارو رو کی باید بده؟ تو بهش بگو، بی سواد که نیست، میفهمه. آره مامان، شما به هم بگین، من داروهای مادر بزرگو میدم. شما هم یکم میخوابین، خسته این. باشه، بسته داروها رو بده. این 2 قرص دقیقاً بعد از غذا. باشه. مادر جان، داروتون رو بخورین و استراحت کنین. منم میرم تو اتاق دیگه یکم بخوابم. من راحتم، تو برو. دردانه، مادر بزرگتو اذیت نکنی. اذیتش نمی کنم بابا. تو برو. برو. مامان، شما خیلی خسته شدین، پاهاتونو ماساژ بدم؟ نه دخترم، من خوبم. تو برو پیش مادر بزرگ بشین. خب من یکم اینجا استراحت میکنم. باشه، شما هرچی خواستین منو صدا کنین. باشه، برو.
حالت چطوره فهیمه؟ خوبم ممنون. مادر جان هنوز بیمارستانه یا برگشتن خونه؟ الان برگشتن. خوبه. الان حالشون چطوره؟ از قبل خیلی بهترن. حس میکنم یکم صدات خسته است. بله یکم. الان میخوام استراحت کنم. باشه. من غروب میام مادر جانو میبینم. نه نیازی نیست. چرا به خودتون زحمت میدین؟ من سلامتون رو به مادر جان میرسونم. نه زحمت کجا بوده؟ نگرانی تو نگرانی منم هست. اینطوری مثل غریبه ها با هم حرف نزن. باشه اگه چیزی لازم داشتی به هم بگو میگیرم میارم. نه چیزی لازم نداریم. ممنون. باشه خداحافظ. زوها تو؟ اینجا چی کار میکنی؟ اگه جونت برات عزیزه همین الان از این بوتیک برو بیرون. دیگه هم دوباره پا تو اینجا نذار. نجیب احمد دعوای خونه رو به کار و کاسبی نکشون. این بوتیک اگه واسه توه واسه منم هست. من واسه حساب کتاب نیومدم اینجا، اومدم باهات حرف بزنم. حالا هم آروم بشین و گوش کن. من با آدم بی خود و بی مصرفی مثل تو هیچ حرفی ندارم. گم شو از اینجا بیرون. حرف دهنتو بفهم نجیب احمد. کاسه صبرمو بیش از این لبریز نکن. کیو تهدید میکنی ها؟ بگو مثلا چی کار میخوای بکنی؟ دست بلند میکنی؟ بلند کن. دست بلند کن. تو دست دراز سر نجیب احمد. یقمو ول کن. یقمو ول کن. ول کن یقمو. اگه با هم فامیل نبودیم حسابی حق تو کف دستت میذاشتم. ترسو بودن تو پشت فامیل بودنت مخفی نکن تا. آخه تو جرأتشو نداری که بتونی با آبرو در رو بشی. جرأتمو کشیدی وسط نجیب. حالا ببین باهات چی کار میکنم. چی کار میکنی ها؟ چی کار میکنی؟ آقا آروم باشین. برم کن. اینم بکش. برم کن ببینم. گم شو برو بیرون بیفهمی. شاز مغازه من برو بیرون. یه بلا بکش برو گم شو. میگیرم میکشم تا. گم شو از مغازه من بیرون. گم شو برو بیرون. برم کن ببینم. برم کن ببینم چی میگم.